سخن از مردی بزرگ است که زندگی و عقایدش همیشه در پرده ای از ابهام بود. صحبت از منصور حلاج است. عارفی بزرگ که شیوه و منش عرفانیش باعث حرف و حدیث های فراوانی شد. برخی او را رد کرده و کافر می دانستند و بعضی ارادت بسیاری به او پیدا کردند. زادگاه این مرد بزرگ بیضاء فارس بود. برخی گفتند که جد او یک زرتشتی به نام مهماست که احتمال دارد دشمنان او برایش به عمد چنین نسبتی ساخته باشند. حلاج با آنکه اصلش از بیضاء فارس بود اما زبانش فارسی نبود. او در سنین کودکی بیضاء را ترک گفت و بعدها تنها به واسطه سفرهای متعدد به آنجا گذر داشته است. اما ارتباط او با بیضاء به قدری نامحسوس است که در بغداد برخی او را خراسانی می دانند. نام او حسین ابن منصور و کنیه‌اش ابو عبدالله است. دوستانش لقب حلاج را به او دادند، اما حلاج را نه به معنی پنبه زن که به معنی شکافنده اسرار یا حلاج اسرار تفسیر کردند. حلاج از 16 سالگی در شوشتر به سهل تستری پیوست و در خط عرفان و معرفت افتاد. درباره دوران معرفت آموزی او، آنچه که به طور قطع می توان دانست، نام استادان وی و تعالیم آنهاست. استادان او عبارت بودند از سهل تستری، امرالملکی و جنید نهاوندی. منصور حلاج در ابتدا در بصره خدمت سهل تستری بود و تحت تأثیر تعالیم او در ریاضت به سر می برد. پس از مدتی وی را ترک کرد و به بغداد نزد عمر بن ملکی رفت. یک سال و نیم در حلقه یاران او بود و چون ازدواجش با موافق میل استاد نبود، او را رها کرد و به حلقه یاران جنید پیوست. حلاج در حلقه یاران جنید با عده‌ای از صوفیان بغداد آشنا شد که معروف ترینشان ابوالحسن نوری، ابن عطا و شبلی بودند. قریب 20 سال حلاج در مجلس جنید رفت و آمد می کرد و با صوفیان بغداد در تماس بود. یک بار در اواخر این مدت به مکه رفت. یک سال در آنجا ماند و در عزلت و انزوا به سر می برد. در بازگشت به بغداد باز به یاران جنید پیوست. لذا یک سال بعد رابطه خود را با صوفیه قطع کرد و به شوشتر رفت. صوفیه بغداد سخنان حلاج را ناروا و دور از احتیاط می دانستند. چنانکه عمرو بن عثمان در طی مسافرت حج از وی برید و او را متهم کرد به اینکه به دیده تکریم به قرآن نظر نمی نگرد. پس از آن هم پدرزن و استادش جنید از او دوری کردند. پس از ترک بغداد به شوشتر رفت، دو سالی در آنجا ماند و سپس باز از آنجا آهنگ سفر کرد، به خراسان و فارس رفت و در طی این مسافرت‌ها همه جا به وعظ، تبلیغ، تعلیم و تحریر می‌پرداخت. مسافرت‌های او 5 سال طول کشید و حلاج پس از آن برای دومین بار به مکه رفت، سپس به بغداد آمد و یک سال در آنجا ماند. پس از آن دوباره آهنگ سفر کرد و از راه دریا به هند رفت و از آنجا نیز تا اقصا نقاط ترکستان سفر کرد. در سومین سفر خود به مکه 2 سال در آنجا ماند و بعد از آن به بغداد آمد و به دعوت و تبلیغ پرداخت. اینکه او در طی این 10 سالی که مسافرت‌های پی در پی داشت، تفکرات و عقایدش در طی همین 10 سال باعث شد بر توقیف، حبس، محاکمه و مرگ او. طرز بیان و شور و هیجان او به هنگام دعوت برای مردم تازه و شورانگیز بود. یک بار ناگهان در بازار ظاهر می شد، اشک می ریخت و فریاد می زد: مردم، از دست خدا به فریادم برسید، من را از من رو بوده است و به خود بازم نمی گذارد. طاقت حضورش را ندارم، از هجران می ترسم و از اینکه در پی آن غایب گردم و محروم.
وای بر آن کس که پس از حضور به غیبت گرفتار شود و پس از وصل به هجران دچار گردد. مردم از گریه وی به گریه می افتادند و دنبال وی روان می شدند. منصور حلاج از عارفان قرن سوم هجری را می توان نام‌آورترین عارف ایرانی دانست. سخنان او بالاخص اناالحق گفتنش و نحوه مرگش او را چنان متمایز کرده که در طول تاریخ ادبیات و عرفان ایرانی هیچ کس به اندازه او مورد توجه قرار نگرفته است. از سوی دیگر اختلاف نظر درباره او نیز مثال زدنی است. بعضی به او قتیل الله فی سبیل الله لقب دادند و بعضی مردی محتال و شعبده باز. با این حال نظر اکثر عارفان و صاحب نظران درباره او مثبت بوده و از مرتبه بلند و شهادت او در راه حق سخن گفتند. جمله معروف اناالحق من حقیقت هستم یا من خدا هستم که در ادبیات فارسی بارها تکرار شده است از منصور حلاج است. برخی این مسئله را نشانه ای از ادعای خدایی کردن حلاج می دانند، حالان که ادعی دیگر بر این باورند خدا از طریق حلاج سخن گفته است. بنابر نوشته ی عطار، اگرچه به سبب اناالحق گویی قضات و عمال خلیفه بر قتل او نظر دادند، اما در ابتدای کار خلیفه گفت تا او را به زندان بیندازند و در یک سالی که او در زندان بود مردم می آمدند و مسائل خود را از او می پرسیدند، به نحوی که او به اصطلاح امروز ممنوع الملاقات می شود. بعد از آن خلیفه کسی را نزد او می فرستد که از گفته خیش عذر خواهی کند تا خلاص شود، اما حلاج پیغام می دهد که خلیفه باید عذر خواهی کند. جواب حلاج به خلیفه سنگین می آید و دستور قتلش را صادر می کند. احتمالاً حلاج عبارت اناالحق را از بایزید بسطامی گرفته است، چون شبیه همین تعبیر در آثار بایزید بسطامی وجود دارد، اما تکرار و تأکید آن با تعابیر گوناگون در کلمات و اشعار حلاج و نیز فرجام وی که سخت با این ادعا پیوند داشت اناالحق را به حلاج منتسب کرد. شیخ شبلی و منصور حلاج. حسین ابن منصور حلاج را که به دار آویختند، جماعتی فریب خورده یا زر گرفته و حق به ناحق فروخته پای چوبه دار گرد آمده و به او سنگ می زدن و حلاج لب فرو بسته بود، نه سخنی به اعتراض می گفت و نه از درد فریادی می کشید. در این میان شیخ شبلی نیز که از آن کوی می گذشت سنگی برداشت و به سوی او پرتاب کرد. منصور حلاج از ژرفای دل آه سردی کشید و به فریاد از درد نالید. پرسیدند از آن همه سنگ که بر پیکرت زدند گلایه ای نکردی؟ مگر سنگ شبلی چه سنگینی داشت که فریاد برآوردی؟ منصور در پاسخ گفت از آن جماعت فریب خورده انتظاری نیست، چرا که مرا نمی شناسند و علت بردار شدنم را نمی دانند. شبلی اما از ماجرا با خبر است. از او انتظار دلجویی و حمایت داشتم، نه سنگ پرانی و ملامت. نقل است چون او را بردار کردند، ابلیس نیامد و به او گفت یکی تو انا گفتی و یکی من، پس چرا تو مورد رحمتی و من مورد لعنت؟ حلاج گفت تو انا برای خود گفتی و من از خود دور کردم. من زدن نیکو نیست و منیت را از خود دور کردن به غایت نیکوست. بیشتر شاعران پس از حلاج از یک بیت تا یک فصل از دیوان خود را به او اختصاص دادند. حافظ شیرازی درباره او چنین میگوید: گفت اون یار که از او گشت سر دار بلند، جرمش این بود که اسرار هویدا می کرد. ابو سعید ابوالخیر نیز چنین بیان می کند: روزی که اناالحق به زبان می آورد، منصور کجا بود؟ خدا بود، خدا. حلاج نام عارف و فقیهی است که رمز ایستادگی و مقاومت بود. بدین جهت در کارهای سخت نام او را زیاد استفاده می کنند.
چند مرد حلاج بودن کنایه از پرسیدن درباره توانایی هاست. چند مرد حلاج بودن یعنی انجام دادن کاری که در میزان توانایی چند مرد باشد و یا استقامت و پایداری سرسختانه. حسین ابن منصور حلاج با دسیسه هایی که ضد او ساختند او را به دار آویختند. سپس مامورین دو دستش را قطع کردند. در اون لحظه حلاج لبخندی بر لب زد. همه از دیدن لبخندش متعجب شدند. از وی پرسیدند که چرا می خندی؟ او پاسخ داد: قطع کردن دستان یک انسان بسته کار راحتی است. همین که از کتفش خون می آمد صورتش را خونی کرد. شخصی از او پرسید که چرا صورتت را خون‌آلود کردی؟ وی گفت: خون زیادی از بدنم خارج شده است و رنگ صورتم زرد شده است و این را هم خوب می دانم که شما جاهلان فکر می کنید که به خاطر ترس روی من زرد شده است. به همین خاطر به صورتم خون مالیدم که در نگاه شما رنگ صورتم قرمز باشد. بعد دو چشمش را درآوردند. مردم با دیدن این صحنه بسیار عصبانی و خشمگین شدند و دست به شورش زدند. مغازه ها و فروشگاه ها را غارت کرده و آتش زدند. بعد مامورین زبان و سپس سرش را از تنش جدا کردند. به هنگام صبح هم جسدش را آتش می‌زنند و خاکستر آن را به داخل رود دجله می‌ریزند. از آن به بعد این ضرب المثل را به کسانی می‌گویند که می‌خواهند میزان پایبندی به اعتقاداتش را محک بزنند. حسین ابن منصور حلاج صوفی، شاعر و عارف ایرانی قرن سوم هجری بود. او در سال 244 هجری به دنیا آمد. به خاطر عقایدش آموزه‌هایش را مصداق کفرگویی دانسته، به اتهام صوفی بودن تکفیر کرده و حکم به ارتدادش دادند. قاضی شرع بغداد به دستور خلیفه عباسی حکم اعدامش را صادر کرد و در سال 309 هجری قمری به جرم کفرگویی و الحاد پس از شکنجه و تازیانه در ملأ عام به دار آویخته شد. فرمان قتل حلاج در 24 ذی‌قعده سال 309 قمری صادر شد. روحش آرام و یادش گرامی.